به نام خدا. سلام، خوش اومدید به کانال نورا. آموزش بافت اسکاز رو داریم. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید تا این اسکاز زیبا و خاص رو ببافیم. برای شروع یک زنجیره اولیه میزنیم و 6 تا زنجیره. داخل اولین زنجیره یه دونه پای بست میزنیم. قلاب میبریم داخل اولین زنجیره، یه نه میگیریم و از نخی که روی قلابه رد میکنیم. 3 تا زنجیره میزنیم و کنارش یه دونه پای بلند میبافیم. توی این حلقه‌ای که ایجاد شده باید 11 تا پای بلند ببافیم. خب ما 11 تا پای بلند توی اون حلقه که داشتیم بافتیم. با آخر ردش رسیدیم یه دونه بست میزنیم روی 2 زنجیره، روی 3 زنجیره‌ای که اول رج بافته بودیم. 3 تا زنجیره میزنیم، کنار 3 زنجیره یه دونه پای بلند میبافیم. روی پایه بعدی 2 تا پای بلند یک جا میبافیم. روی تمام پایه هایی که داریم 2 تا پای بلند یک جا میبافیم تا آخر رج ادامه میدیم. به آخر رج چه رسیدیم بس میزنیم روی 3 زنجیره‌ای که رج قبل بافته بودیم. سه تا زنجیره میزنیم، کنار 3 زنجیره یه دونه پای بلند میبافیم. روی پایه بعدی یه دونه پای بلند تک میبافیم. روی پایه کناریش 2 تا پایه بلند یک جا میبافیم. یک پای تک 2 پای یک جا رو تا آخر رج ادامه میدیم. به آخر رج رسیدم بس میزنم روی 3 زنجیره‌ای که رج قبل زده بودیم. 3 تا زنجیره میزنم و همونجایی که 3 تا زنجیره زدم یه دونه پای بلند میبافم. روی پایه بعدی یه دونه پای بلند تک میبافم. روی پایه بعدی دوباره یک پای بلند تک میبافم. روی پایه بعدی 2 تا پای بلند یک جا میبافم. 2 پای تک یک پای یک جا رو تا آخر رد ادامه. به آخر رد چه رسیدم بس میزنم روی 3 زنجیره‌ای که اول رد بافته بودم. اینجا نخ سفید رو دیگه من از بافت جدا میکنم. ادامه بافت رو با یک نخ دیگه میبافیم.
یک زنجیره میزنم. روی پای بعدی یه دونه پای کوتاه میبافم، 2 تا پای کوتاه، 2 تا پای کوتاه که بافتم 4 تا زنجیره میزنم. 4 تا که زنجیره زدم قلاب رو در میارم و روی اولین زنجیری که از بافت وصل کرده بودم قلاب میبرم داخل و برم روی آخرین زنجیری که زدم 2 تا رو یکی میکنم و یک پای بست میزنم، 2 تا زنجیره میزنم و روی اولین زنجیره یه نخ میگیرم. یه نخم از این حلقه‌ای که ایجاد شده میگیرم. حالا این 3 تا حلقه‌ای که روی قلاب هست رو مثل پای بلند 2 تا یکی میکنم. حالا از این قسمت نخ میگیرم، یه نخم از اون بافتی که از حلقه گرفتیم میگیرم و یه نخم از حلقه. 4 تا نخ روی قلاب هست، 4 تا نخ رو 2 تا یکی میکنیم. از این قسمت یک نخ میگیرم، از اونجایی که 2 تا یکی میکنیم دیگه نخ میگیریم، 3 تا نخ 4 تا 5 تا نخ روی قلاب هست که 2 تا یکی میکنم. دوباره این واف رو تکرار میکنم. حالا 6 تا نخ روی قلاب هست، اینا رو هم 2 تا یکی میکنم. خب وقتی 8 تا نخ روی قلاب بود و 2 تا یکی کردیم 3 تا زنجیره میزنیم و بست میزنیم روی آخرین پایی که بافته بودیم و با پای بست به این قسمت از بافتمون میرسیم. روی این پایی هایی که بافتیم که 2 تا یکی کردیم این پای بست میزنیم و بافت رو قسمت پایین گلبرگ میرسونیم.
به این قسمت از بافتمون که رسیدیم یه دونه پای کوتاه میبافیم. حالا 3 تا ما پای کوتاه میبافیم. 1 2 و اینم سومین پای کوتاه. وقتی که 3 تا پای کوتاه بافتیم 4 تا زنجیره میزنیم. 4 تا زنجیره که زدیم قلاب از بافت خارج میکنیم و به اولین پای کوتاهی که بافته بودیم وارد میشیم و نخ میگیریم، پای بست میزنیم، 2 تا زنجیره میزنیم و این بافت رو دوباره تکرار میکنیم. 1 نخ میگیرم، از حلقه هم 1 نخ میگیرم، 3 تا نخ روی قلاب میفته که این 3 تا نخ رو 2 تا یکی میکنم. دوباره این بافت رو تکرار میکنم. چهار تا نخ روی قلاب هست، 2 تا یکی میکنم. این بافت رو تا آخر رج ادامه میدیم.
به آخر رد که رسیدیم بست میزنیم روی اولین زنجیره‌ای که بافت رو شروع کردیم و نخ رو از بافت جدا میکنیم. اینم از اسکات زیبای ما. اینم از اسکات ما. این از روی بافت و اینم پشت بافت. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید، نظرتون رو حتما کامنت کنید و برای دیدن ویدیوهای بعدی و حمایت از ما کانال رو حتما سابسکرایب کنید. ممنونم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.